از فرصت استفاده برده از نام خود، از نام ناحیه سمرقند، از نام حزب احیای ملی همه مردمان ازبکستانیان را با این عید وحدت، عید استقلال، عید آزادی و آبادی تبریک و تهنیت ها میگویم. بگذار عید آزادی همیشه بخت و تخت را بیارد. وطن چیزی محبوب است، وطن مقدس است، چون که وطن مادر زمین است. وطن که هست انسان در آنجا بخت خود را، ادراک خود را، هستی خود را دریاب می کند. بیجی شاعر نگفته است که زی عشق وطن جوش دارد دلم، به حرف وطن گوش دارد دلم. وطن را بینازم مرا در کنار، چو مادر گرفت و نمود بختیار. وطن جان هم جهانی من است، وطن باغ هم بوستانی من است. بگذار باغ و بوستان سرزمین ازبکستان همیشه بهار، همیشه جاویدان باشد. جشن 33 سالگی به همه مردمان عزیز مبارک باشد.